امشب در 24 پایان نشست اقلیمی سازمان ملل در دبی. نزدیک به 200 کشور بر سر ضرورت گذار از سوختهای فسیلی توافق کردند. تداوم حملات به کشتی‌های تجاری در دریای سرخ. حوثی‌ها به یک نفتکش با پرچم جزایر مارشال در تنگه باب المندب موشک شلیک کردند. طرح استیضاح رئیس جمهوری آمریکا در مجلس به رأی گذاشته میشه. جمهوری خواهان بایدن رو متهم کردند در دورانی که معاون اوباما بوده از موقعیتش استفاده شخصی کرده. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. نمایندگان نزدیک به 200 کشور در اجلاس اقلیمی سازمان ملل معروف به کاپ 28 بر سر گذار از سوختهای فسیلی با هدف جلوگیری از بدتر شدن تغییرات اقلیمی توافق کردند، در حالی که بیش از 100 کشور خواهان گنجاندن عنوان حذف تدریجی سوختهای فسیلی در متن توافقنامه بودند. مخالفت عربستان سعودی و گروه تولید کنندگان نفت اوپک باعث شد به جای حذف تدریجی گذار از سوختهای فسیلی وارد متن توافق بشه. رئیس کاپ 28 در پایان نشست توافق گذار از سوخت فسیلی رو تاریخی عنوان کرد. ما با واقعیت‌ها روبرو شده‌ایم و دنیا را در مسیر درست قرار داده‌ایم. با برنامه عمل قوی تا افزایش دمای میانگین را زیر 1.5 درجه نگه داریم. این برنامه است که توسط علم رهبری می‌شود. برنامه متوازن که با انتشار گازهای گلخانه‌ای مبارزه می‌کند، به سازگاری با منابع جدید کمک می‌کند، رویکرد مالی جدید برای جهان متصور می‌شود و خسارت‌ها و زیان‌ها را جبران می‌کند. این توافق بسته‌ای ارتقا یافته، متوازن اما بدون شک تاریخی برای تسریع اقدامات اقلیمی است. نشست اقلیمی دبی بعد از 2 هفته در حالی پایان پیدا کرد که میزبانی نشست سلطان الجابر این معاهده رو معاهده‌ای تاریخی خوند، هرچند بعضی از هیئت‌ها اقدامات انجام شده و توافقات صورت گرفته رو ناکافی عنوان کردند. جزئیات بیشتر از همکارم بردیا افشین. پس از 2 هفته مذاکرات سخت و فشرده و پس از اینکه ارائه معاهده پایانی به روز اضافی کشیده شده بود، میزبان نشست اقلیمی امسال سازمان ملل متحد در دبی سلطان الجابر از این گفتش که هیئت‌های دولت‌ها میتونن دبی رو با سری بلند ترک کنن، چرا که به عقیده او معاهده پایانی که در صبح روز چهارشنبه به تصویب همه کشورهای جهان رسید معاهده است تاریخی. با این حال باید باور کرد که همه دبی رو خوشحال و امیدوار ترک نکردند، چرا که اون چیزی که در متن گنجونده شده با اینکه به عقیده خیلی ها تاریخی است، تحول سازه، برای این عده ناکافیه. جامعه بین الملل، سازمان ملل متحد و نهادهاش و همینطور جامعه متخصص و بسیاری از کشورها که در خط مقدم مبارزه با بحران تغییرات اقلیمی هستند، اونها خواستار گنجوندن عبارتی بودند با این مضمون: حذف تدریجی سوختهای فسیلی. با اینکه این عبارت در طی 2 هفته برگزاری نشست در یک سری از پیش‌نویس‌ها گنجونده شده بود، در این متن معاهده پایانی جایی نداره. صرفاً فقط اومده گذار از استفاده از سوختهای فسیلی. این اشاره به سوختهای فسیلی برای اونها کافی نیست و به عقیده اونها به معنی گذار از دوران سوختهای فسیلی نیست، چیزی که سازمان ملل متحد بهش اصرار داره برای اینکه این هدف مهم رقم بخوره: حفظ افزایش میانگین دمای کره زمین تا 1.5 درجه در پایان قرن جاری در سال 2100. ناصر کرمی اقلیم شناس و کارشناس محیط زیست از اسلو و منصور سهرابی متخصص بومشناسی محیط زیست از کلن با ما هستند. با آقای کرمی شروع می‌کنم. آقای کرمی، چقدر فکر می‌کنید که بیانیه پایانی کاپ 28 آن چیزی بود که فعالان محیط زیست به دنبالش بودن؟ درود بر شما جناب فرزاد. منم سلام عرض می‌کنم خدمت شما، مهمان عزیز برنامه آقای دکتر سهرابی و مخاطبان. عرض که کاملا قابل پیش بینی بود، یعنی این متن هیچ چیزی اضافه بر
متن‌های کاپ‌های قبلی نداره. به نظر من متن محافظه‌کارتریه، متن تکراری‌تریه. اگه خاطرتون باشه چند شب پیش صحبت می‌کردیم، من کاملا پیش بینی می‌کردم که چنین متنی خواهند داد و بعدم خواهند گفت یک اقدام تاریخی. من نمی‌دونم کجای این اقدام تاریخی. تنها فرقی که با متن‌های قبلی داره، مثلا کاپ 27، کاپ 26 و تا برسیم حالا به توافقنامه پاریس، اونجا از عبارات ایجابی استفاده می‌کردن. میگفتن مثلا تا سال 2030 باید انرژی تجدیدپذیر سهمش اینقدر بشه، تا سال 2050 باید اینقدر باشه و تا 2070 اینقدر. توی اون به این حساب این سهم از 30% مثلا 50% اینا میرسید به 100%. طبیعتا این داشت جای چی رو میگرفت؟ جای سوختهای فسیلی رو میگرفت. یعنی میگیم تا سال 2030 مثلا 30% باید بشه تجدیدپذیر، یعنی اینکه سوخت فسیلی باید کمتر بشه، سهمش بشه 70% مثلا. امسال تنها کاری که شده گفته ما اومدن از عبارت به اصطلاح سلبی استفاده کردن. این دفعه گفتن مثلا تا سال 2030 باید سهم سوخت‌های فسیلی اینقدر کاهش پیدا بکنه. من تفاوتی بین این دو عبارت نمی‌بینم، کما اینکه شما تمام هم تو گزارش بردیا افشین هم بود، حالا بجز خود سازمان ملل که به نظر میرسه راضی نیست و یا حالا طرفداران و محیط زیست اینها، اون ذینفعان اصلی یا میشه گفت متضرران اصلی بیشتر از همه شاکی بودن. رئیس هیئت نمایندگی جزایر مارشال گفته بود که شما ما رو دارید به اون به اصطلاح قبرهای آبیمون برمیگردونید، جایی که ما قرار توش غرق بشیم، همین اون کشورهای جزیره‌ای کوچک. به هر حال من تصور می‌کنم قدم به جلوی چندانی نبود و قطعاً این توافق با انتقاد بسیار کارشناسان محیط زیست روبرو خواهد شد. آقای سهرابی، شما چه فکر می‌کنید؟ اصلا اصولاً نشست‌های این چنینی، کاپ‌های مختلف از جمله این کاپ 28 که الان جدیدترینش هست، به نظرتون در عمل چقدر تاثیرگذار خواهند بود یا بیشتر فقط جنبه شعاری دارن و این رهبران جهان دوره هم فقط جمع میشن و شعار میدن؟ درود بر شما بینندگان عزیز و جناب آقای دکتر کرمی. ببینید، من تصور میکنم، البته یکم نسبت به دکتر کرمی من خوشبین‌تر هستم به موضوعی که در توافقنامه نوشته شده و موضوعاتی که بیان شده، یعنی اون که پذیرفتن که سوخت‌های فسیلی در واقع دلیل اصلی این افزایش در واقع گازهای گلخونی هست و این روندی که ما داریم سوخت‌های فسیلی درش خیلی دخیل بوده. این در متن آمده اشاره شده، در متن بر کاهش متان قبلا که بود در متن‌ها و توافقات قبلی اینجا تأکید دوباره شده. مسئله سوخت‌های تجدیدپذیر که باید 3 برابر بشه و این از این انرژی ها استفاده بشه تأکید شده. منتها خب کامل نیست، یعنی مایی که در حوزه محیط زیست فعال هستیم، حالا یا کارهای علمی یا آکادمیک یا کارهایی که مربوط به این حوزه از انجام میدیم، طبعا برای ما رضایت بخش نیست، ولی نسبت به یک روند تکاملی و من شاهد هستم نسبت به قبل و حتی اون اوایلش که من نگاه میکردم تصورم این بود که یکم هم ضعیفتر از این که هست باشد، ولی خب میبینیم تا حدودی مسائلی رو مطرح کرده. اما برای پاسخ شما خدمتتون عرض کنم، ببینید این مسئله تا زمانی که ضمانت اجرایی نداشته باشه و همه این کاپایی که تا امروز برگزار شده اگر با مشکل مواجه شدن، به این دلیل بوده که ضمانت اجرایی برای این توافقات وجود ندارد. اصولا کشورها خودشون هستند که یا بعضی از کشورها مانند اتحادیه اروپا که مجموعاً یک اتحادیه رو تشکیل دادن، اونها هستند که میتوانند خودشون به حالت اختیار یه سری قوانین رو وضع بکنند و این مفادی که روش توافق کردند و اجرا بکنن. مسئله پیچیده هست، بسیاری از عوامل دخالت دارد. یعنی شما در نظر بگیرید در شرایط نرمالی که اگر بر دنیا حاکم باشه که نیست و در آینده هم نخواهد بود، یعنی بدون اینکه جنگی داشته باشیم، مسائل سیاسی و اقتصادی و بحث‌های پیچیده روابط بین‌الملل، همه اینها دخالت داره در اینکه این توافقات اجرایی بشه یا نشه. حالا بعضی از کشورها مثلا در اتحادیه اروپا، این کمیسیون محیط زیست اتحادیه اروپا گاهی می‌بینیم مصوباتی رو داره که در راستای تحقق اهداف این کاپ‌ها هست. برای نمونه در کاپ قبلی و 26م که در گلاسکو بود، مسئله جنگل زدایی که خیلی روش تاکید شده بود، در اتحادیه اروپا مصوباتی وجود داره که از سال 2022 به بعد
محصولاتی که منشأ اونها از جنگل زدایی هست، مخصوصا محصولات کشاورزی، دیگه اجازه ورود به اتحادیه اروپا پیدا نکنن، مخصوصا کشور آلمان که به شدت روی این قضیه پافشاری میکنه و اقدامات قانونی بسیار سفت و سختی هم در این رابطه گرفتن و این مسیر رو دارن طی میکنن. اما ما به عنوان انسان راه بسیار دشواری رو داریم تا بتونیم به همه این اهدافی که در این توافقات نوشته میشه برسیم. آقای کرمی، شما چه بیشتر به قانونگذاران و دولت‌ها امیدوار هستید در مدیریت این بحران زیست محیطی یا به فناوری؟ نکته همینجاست، یعنی که خیلی ماجرا سازمانی، دولتی و حکومتی دیده شده. یعنی اشکال اساسا این کاپ‌ها این بوده، من اون دفعه خدمتتون عرض کردم، شاید اگه به من بگن بیشترین خدمت رو برای به اصطلاح کنترل گرمایش جهانی کیا انجام دادن یا کیا دارن انجام دادن، من بیل گیتس رو میگم و ایلان ماسک رو. بیل گیتس به واسطه اینکه داره سرمایه‌گذاری بسیار گسترده‌ای میکنه روی انرژی‌های اتمی نسل جدید، انرژی اتمی که در مقیاس خیلی کوچیک بتونن قابل استفاده باشن، تا این شهر خیلی کوچیک نیروگاه اتمی کوچیک خودش رو داشته باشه یا یه کارخونه همینجوری اینها. این فناوری به اصطلاح که داره بیل گیتس آماده میکنه، اگه وارد بازار بشه میتونه حد زیادی این دغدغه‌ها رو برطرف کنه. یا کاری که ایلان ماسک کرده. ایلان ماسک تو همه این سالهای گذشته دو تا حوزه فعالیت اصلی تجاری داشته. یکی این که ارزانسازی انرژی خورشیدی بوده، یعنی که روز به روز استفاده از انرژی خورشیدی به خصوص برای ساختمان‌های مسکونی داره ارزان‌تر میشه. و یا اینکه همین توسعه خودروهای برقی، این که کار سپرده بشه به بازار بتونه کار رو پیش ببره، قطعاً موثرتر از این هست که رهبران جهان جمع بشن، پاپ اطلاعیه بده، مردم رو قسم بدن، مردم رو خواهش کنن، مردم رو التماس کنن. نکته اصلی اینه که تا زمانی منظورم خواهش و منت و درخواست و اینها نیست، مقصودم قانونگذاری هست. برای اینکه خیلی‌ها ممکنه بگن در یک بازار آزاد کاملا رقابتی دلیلی نداره برای شل و اگزان موبیل و نمیدونم شوران که تولید نفتشون رو کاهش بدن، برن دنبال سوخت‌های جایگزینی که آلودگی کمتری داره، یا شرکت‌های تولید مواد پلاستیکی دلیلی نداره که بخوان اونا رو کنار بذارن مگر اینکه زور قانون بالا سرشون باشه. حتی به نظر من زور قانون هم نمیتونه هیچ کیو وادار کنه، هیچ حکومتی رو، هیچ مدیر هیچ چشم‌اندازی رو بگه که شما یک سوخت جایگزین ندارید، الان برق رو قطع کنید چون که داره از نیروگاه حرارتی میاد. هیچ حکومتی میتونه این کارو بکنه؟ نه. تا زمانی که سوخت ارزان جایگزین قابل رقابت وجود نداره، نیروگاه حرارتی به کار خودش ادامه میده، چون برق باید جریان داشته باشه. با این برق بیمارستان‌ها دارن کار میکنن، غذا داره پخته میشه، خونه‌ها دارن گرم میشن. این برق چیز شریری نیست، این انرژی چیز شریری نیست، زندگی ما بهش وابسته است. تا اون عرض کردم اون جایگزین ارزان و قابل رقابت نیاد، و اون جایگزین ارزان و قابل رقابت با قسم و با اینها نمیاد. یعنی باید تو کار آزمایشگاه، تو بازار، تو اینها نمونه رقیبش تولید بشه. این اون چیزی که هنوز رخ نداده. به این خاطر به صورت طبیعی در شرایط موجود با روند موجود خیلی طبیعیه که همون چیزی که ما در چین و هند می‌بینیم، دو تا منتشر کننده اصلی دی اکسید کربن از سرمایه‌گذاریشون همچنان برای استفاده بیشتر از سوخت‌های فسیلی خیلی بیشتر از انرژی تجدیدپذیر، در این حال که دو تا کشور هستن که پیشگام هم تو حوزه انرژی تجدیدپذیر حساب میشن. ممنونم از هر دوی شما، ناصر کرمی اقلیم شناس و کارشناس محیط زیست و منصور سهرابی متخصص بوم شناسی و محیط زیست. در حالی که قرار گرفتن آمریکا به عنوان اصلی ترین متحد اسرائیل در بالای فهرست مخالفان قطعنامه درخواست آتشبس سازمان ملل در غزه اثر بخشی این قطعنامه را با تردید روبرو کرده، اسرائیل اعلام کرده حماس دست کم 116 راکت از داخل منطقه المواسی در جنوب غزه که منطقه‌ای بشردوستانه اعلام شده به سمت اسرائیل شلیک کرده. ساعتی پیش وزارت خزانه‌داری آمریکا از چهارمین دور تحریم شبکه مالی حماس در هماهنگی با بریتانیا خبر داد. کاخ سفید هم اعلام کرده جک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، به اسرائیل سفر میکنه. همزمان با یک حمله موشکی ناموفق از منطقه تحت کنترل حوثی‌ها به یک نفتکش دیگه در دریای سرخ هم ارتش اسرائیل از حمله به مواضع حزب الله در مرز لبنان خبر داده. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست با تازه‌ترین های جنگ. بابک.
همچنان جنگ در شمال نوار غزه و همچنین در جنوب نوار غزه ادامه داره، با آنکه اسرائیل میگوید که بر شمال نوار غزه سلطه کاملی داره، اما زد و خوردهای پراکنده در شمال نوار غزه همچنان ادامه داره. برای همین هم هست فرداد که میگویند در اسرائیل که این جنگ بیش از چندین ماه به طول خواهد انجامید، زیرا گروه ها و حتی افراد تک تیراندازهایی که میتونن در هر گوشه ای از نوار غزه در خانه ها باشند و به سوی ارتش اسرائیل شلیک کنن، میتونه ماها پاکسازی اونها طول بکشه. ما دیروز دیدیم که در محله شجاعیه وقتی که 4 سرباز اسرائیلی وارد یک خانه ای میشن، یک بمب دستساز در اونجا منفجر میشه، 4 نفر کشته میشن و نیروهای امدادی هم که برای اونها میان و به ویژه یک سرهنگ و یک سرتیپ ارتش اسرائیل که به کمک اونها میان، اونها هم مورد شلیک گلوله قرار میگن. در این واقعه 10 نفر سرباز اسرائیلی کشته میشن که یکی از وقایع سخت در این روز به حساب میاد. در جنوب نوار غزه هم همچنان در محله خان یونس حملات ارتش اسرائیل و درگیری ها به شدت ادامه داره. به نظر میاد که از خان یونس هم جمعیت بزرگی به سوی دیر بالخ و رفح راهی شدن و در مکانهایی که به اونها مکانهای امن گفته میشه پناه گرفتن. اسرائیل میگوید که روز گذشته 12 راکت از همین محله های امن هم به سوی اسرائیل پرتاب شده. فردا در رابطه با این محله هایی که پناهگاه بیش از 2 میلیون نفر از مردم غزه هست، باید گفت که وضعیت در اونجا وضعیت نابسامانی هستش. بسیاری از کامیون هایی را که خوراک، غذا، دارو، آب برای این افراد از رفح وارد شده، از گذرگاه رفح به دست افراد حماس رسیده. ما بسیاری از تصاویری را دیدیم که بر روی این کامیون ها افراد مسلح حماس ایستادن و اجازه نزدیک شدن به اونها را نمیدن. در کنار گرسنگی و کم دارویی، بیماری ها نیز به گفته سازمان های حقوق بشر در این مناطق افزوده شده و در حال حاضر هیچ روزنه امیدی برای آتش بس به وجود نیومده. سخن زیاد هستش در رابطه با اینکه قطر و یا مصر در این رابطه مذاکراتی را ممکنه که آغاز بکنن. حتی گفته شد که رئیس موساد داوید برنه خواستار مسافرت و راهی شدن به سوی قطر بوده، اما بنیامین نتانیاهو گفته که در حال حاضر نمیتونه این اجازه را به او بده و تنها فشار نظامی هستش که به گفته بنیامین نتانیاهو و دولت او میتونه حماس را وادار به مذاکره بکنه و یا اینکه تا اون موقع حماس نابود بشه، یحیی سنوار یا کشته بشه یا به دست اسرائیل بیفته و گروگان‌ها آزاد بشن. ممنونم از تو. بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. رادیوی ملی آمریکا در گزارشی نوشته تعداد حملات به مراکز پزشکی و کارکنانشون در سال 2022 به بالاترین حدش رسیده. این گزارش میگه حدود 1989 حمله به مراکز مراقبت‌های بهداشتی و پرسنلشون در سراسر جهان از جمله سودان، سوریه، اوکراین و غزه ثبت شده. یکی از پزشکان بیمارستان شفا میگه نه تنها بیمارستان آماج حملات بوده که حتی رئیس بیمارستان دستگیر شده. آنها تیم‌های پزشکی ما را بدون در نظر داشت هیچ تفاوتی از دیگران هدف قرار می‌دهند، به خصوص بیمارستان‌هایی که دیگر خدمات پزشکی ارائه نمی‌کنند. علاوه بر این بیشتر از 230 کارمند خدمات پزشکی هدف قرار گرفتند، در حالی که 35 کارمند خدمات بهداشتی از جمله مدیر مجتمع پزشکی شفا دستگیر شدند. سازمان بهداشت جهانی اعلام کرده از 36 بیمارستان غزه فقط 11 بیمارستان، یکی در شمال و 10 بیمارستان در جنوب غزه تا حدی فعالند. ریچارد پیپرکورن، نماینده این سازمان که به همراه بعضی دیگر از اعضای غزه رفته بود، در جریان بازدید از بیمارستان نصر میگه زیرساخت‌های بهداشتی در غزه به زانو درآمدن. The hospitals in Gaza
باید از بیمارستان‌ها در شمال و جنوب غزه محافظت بشه. بیمارستان‌ها دیگه نمیتونن بیشتر از این تخت و امکاناتشون رو از دست بدن. الان غزه از 3600 تخت فقط 1400 تخت داره. احتمالاً به 5000 تخت دیگه نیاز داریم. گرچه هرگز اتفاق نمیفته، اما باید برای افزایش ظرفیت تخت در هر بیمارستان کاری کرد. 12 بیمارستان در جنوب غزه تا حدی فعال هستند. 2 بیمارستان مجتمع پزشکی نصر که معمولاً ظرفیت 350 تخت دارن، الان بیشتر از 1000 تا بیمار دارن. یا بیمارستان اروپایی غزه که ما تازه از اونجا برگشتیم و تدارکات و تجهیزات بهشون تحویل دادیم، ظرفیت 370 بیمار داره، اما در حال حاضر بیش از 1000 تا بیمار اونجا وجود داره. کارکنان خسته شدن. در بیمارستان هیچ غذایی برای کارکنان و بیماران نیست. باید اولویت اول باشه. بنابراین داریم می‌بینیم که زیرساخت‌های بیمارستانی و بهداشتی تقریباً در حال فروپاشیه. آلان توفیقی، پزشک و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ما. آقای توفیقی، وقتی شرایط در غزه، نه فقط در غزه، در جای دیگری که در گزارش اومد دادم میبینه، به نظر میاد که تمام این توافقات بین‌المللی، شاید مهمترینشون کنوانسیون ژنو، به سخره گرفته میشه وقتی که مراکز پزشکی هم مورد حمله قرار میگیرن. اینطور نیست؟ بله، متاسفانه باید گفت که تمام قوانین بین المللی از جمله همین کنوانسیون ژنو، مخصوصا کنوانسیون 4 که در ماده 18 اشاره میکنه به اینکه نباید بیمارستان ها در هیچ موردی تحت حمله قرار بگیرن در جنگ ها، یا بعد از اون هم شورای امنیت یک قطعنامه‌ای داره به عنوان 2286 که در 2016 به تایید رسیده. در واقع همه اینها منع میکنن که طرفین متخاصم به بیمارستان‌ها و مراکز بهداشتی نباید حمله بکنن. البته این گزارشی که شما به نقل از یک رادیوی ملی امریکا گفتید، گزارشی هست که توسط سازمان ائتلاف برای حفاظت از سلامت در مناقشه‌ها منتشر شده و مربوط به سال 2022. یعنی اگر آمار اتفاقات فاجعه باری که در غزه و جنگ حماس و اسرائیل در سال 2003 در نظر گرفته بشه، به مراتب بسیار بیشتر از این خواهد بود. یعنی عملاً، البته همونطور که در این گزارش هم ما شاهدش بودیم و در واقع در تصاویر دیدیم، فروپاشی سیستم درمانی و بیمارستان ها یک طرف قضیه است که خب تبعات بسیار سنگینی برای ساکنان غزه داشته. و نکته مهمتر از اون شاید این باشه که الان در حال حاضر حدود 85% ساکنین غزه در اردوگاه‌های اسکان پیدا کردن که اینها از حداقل‌های سیستم بهداشتی مثل آب بهداشتی، در واقع اقلام بهداشتی مثل صابون و یا سایر تمیز کننده ها و مواد ضد عفونی کننده برخوردار نیستن. گرسنگی میکشن بچه‌ها، دسترسی به واکسن و دارو وجود نداره و این نکته همون جایی هستش که سازمان بهداشت جهانی روش دست گذاشته و مخصوصا با توجه به اینکه ما در فصل سرد سال هستیم در اون منطقه، بیماری‌های تنفسی به شدت افزایش پیدا کرده. اسهال و همینطور شپش و گال از مواردی بوده که متاسفانه به وفور در این در واقع کمپ هایی که برای اسکان موقت آوارگان در اونجا هستش گزارش شده. به طور خلاصه میتونم بگم که این گزارش سازمان در واقع حفاظت از سلامت در مناقشه ها داره میگه که یک خشم نامتقارن در اونجا الان در جریان هستش. اون اتفاقی که 7 اکتبر در واقع حمله حماس به اسرائیل بودش، خشم بعد از اون در اسرائیل قابل درکه و شاید حتی تا حدودی موجه، اما الان ما با یک خشم نامتقارن مواجه هستیم که در اون قربانیانش زنان، کودکان و افراد غیر نظامی هستن که برخلاف تمام کنوانسیون‌های بین المللی هستش و این یک نگرانی جدی هستش که متاسفانه باید گفت که نمیشه نمره قبولی به در واقع سازمان‌های حقوق بشری داد که نتونستن از این فاجعه و اتفاقاتی که متاسفانه در راه جلوگیری بکنن. فقط اشاره بکنم تو که خودتون فرمودید مربوط به 2022 هست این گزارش، نگرانی هستش که 2023 تعدادش بیشتر هم شده باشه. از یک طرف هایی که
درگیر هستن مثل اسرائیل مدعی‌اند که گروه‌های مثل حماس از مناطق بهداشتی مثل بیمارستان‌ها و کلینیک‌ها برای مقاصد نظامی استفاده می‌کنن، مهماتشون رو اونجا مخفی می‌کنن، بعضی اوقات گروگان‌هاشون و بعضی اوقات فرماندهیشون از اونجا صورت می‌گیره. چقدر در مکانیزم‌های بین‌المللی از جمله همین کنوانسیون ژنو به این موضوع پرداخته شده که اگر یکی از طرفین درگیری استفاده نظامی بکنه از مناطق غیر نظامی به خصوص بیمارستان‌ها، رویکرد طرف مقابل چه باید باشه؟ ببینید کنوانسیون 4 در واقع ژنو به طور کامل حمله به بیمارستان‌ها و استفاده نظامی از بیمارستان‌هایی که قبلا به عنوان غیر نظامی به رسمیت شناخته شدن و به ثبت رسیدن رو در واقع ممنوع کرده. یعنی طرفین تخاصم اجازه ندارن که از اونجا استفاده بکنن و یا به اونجا حمله بکنن. به استفاده غیر معمول، به هر حال بیمارستان جایی است که در اونجا زخمی ها و کسانی که نیاز به دریافت خدمات دارند بدون در نظر گرفتن اینکه کدام طرف جنگ هستند، خب این خدمات در بیمارستان ها به طور طبیعی باید ارائه بشه. منتها نکته‌ای که اینجا وجود داره این هستش که همون گونه که خدمتتون عرض کردم، با اینکه خشم اسرائیل از این اقدام تروریستی حماس قابل درک هستش، اما ما الان با یک خشم نامتقابل مواجه شدیم که اتفاقا به نظر من داره به مرور زمان حمایت‌ها از اسرائیل رو کاهش میده. اگه شما به در واقع مصوبه‌ای که دیروز در مجمع عمومی سازمان ملل به تصویب رسید توجه کرده باشید، اونجا 150 در واقع 3 رأی موافق به آتش بس داده شد، در حالی که ماه قبل در انتهای اکتبر وقتی که رأی گیری شد فقط 121 کشور رأی دادن. بنابراین در این فاصله زمانی به دلیل این خشم نامتقارن، خب البته همه دارن تروریسم رو محکوم میکنن. در همه این در واقع مصوباتی هم که سازمان ملل و مجمع عمومی داشته حملات تروریستی محکوم شده، اما این نمیتونه توجیهی باشه برای اینکه اسرائیل حمله بکنه به زیرساخت‌های بیمارستانی و یا اینکه مانع از دسترسی ساکنین غزه به خدمات بهداشتی مورد نیاز و حداقل‌های امکانات زندگی مثل آب و برق و غذا بشه. با اینکه این جنگ یک مبنای تروریستی داشته از 7 اکتبر به بعد، اما این نمیتونه توجیه بکنه اقداماتی که اسرائیل در حال انجام اون هستش و به نظر میاد که باید فشارهای نهادهای بین المللی و حقوق بشری بیشتر از اون چیزی باشه که تا الان ما شاهدش باشیم، چون نتونسته جلوی خسارتهای انسانی و از بین رفتن نیروهای در واقع غیر نظامی رو بگیره. ممنونم از شما. آلان توفیقی، پزشک و تحلیلگر سیاسی از پاریس. شبه نظامیان حوثی یمن 2 موشک به سمت یک نفتکش تجاری در نزدیکی تنگه باب المندب شلیک کردند. کشتی آردمور انکانتر با پرچم جزایر مارشال به سمت کانال سوئز در حرکت بود و به نقل از شرکت مالک سوخت جت ساخت هند رو به مقاصد هلند یا سوئد حمل کرد. شرکت آردمور شیپینگ گفته به کسی آسیبی نرسیده و کشتی کاملا فعال. شبه نظامیان حوثی تحت حمایت جمهوری اسلامی در هفته‌های اخیر تهدید کردند که هر کشتی عازم اسرائیل یا از مبدأ اسرائیل رو در دریا هدف قرار میدن. دیروز هم یک نفتکش با پرچم نروژ هدف حمله حوثی‌ها قرار گرفت. در همین رابطه ریچ مک‌کورمیک، نماینده جمهوری‌خواه مجلس نمایندگان آمریکا از ایالت جورجیا، در گفتگوی با همکارم آرش علایی موضع ضعیف دولت بایدن رو در برخورد با ایران و نیروهای اقماریش دلیل افزایش گستاخی نیروهای وابسته به تهران عنوان کرده و خواهان شدت عمل بیشتر از سوی واشنگتن شده. من بر این باورم که ما بسیار ملایم و ملاحظه کار بودیم. باید به شدت با هر اقدامی که بتوان ربطش رو به ایران پیدا کنیم برخورد کنیم. هیچ محدودیتی برای اقدام نباید وجود داشته باشه. تجهیزات نظامی که علیه منافع آمریکا استفاده میشه، اگر متعلق به ایران باشه یا تولید شده تو ایران باشه، باید تأسیسات ساخت اونها رو منهدم کنیم. اگر موشک یا خمپاره‌ای از محلی شلیک شده که امکان حمله به اون وجود داره، با در نظر گرفتن محدودیت‌های آمریکا، اون محلا باید معدوم بشه. هیچ کس نباید قصر در بره. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، یکی از
بازیگرانی که در این جنگ اخیر غزه به وعده‌هاش تا به اینجا عمل کرده همین حوثی‌ها بودن. اعلام جنگ کردن با اسرائیل، راکت پرانی‌هاشون رو ادامه میدن، موشک پرانی، موشک‌های کروزشون رو به سمت اسرائیل هرچند منهدم میشن و کشتی‌ها هم در دریای سرخ در مواردی بهشون حمله میکنن، در مواردی اونها رو میروبایند. چقدر فکر میکنید که جامعه جهانی به خصوص ایالات متحده عملکردش قابل دفاع هست تا اینجا در مقابل حوثی‌ها؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران. ببینید، عملکرد دولت امریکا بسیار منفعلانه بوده و در حال حاضر ایالات متحده داره، من البته درک میکنم مسئله اینجاست که اگر بخوان به این تعرضات پاسخ دندان شکنتری بدن یا اصلا دندان شکنی بدن، باید یک مقداری این رو به جان بخرند که تعرضات و تخاصم برای اسرائیل در مقابله با حماس بدتر خواهد شد و ضمناً باید با جمهوری اسلامی در حقیقت بتونن رو بشن و علاقمندی این رو داشته باشن که یک تقابلی رو با جمهوری اسلامی نشون بدن. دولت امریکا در حال حاضر به خاطر اینکه نمیخواد مسئله جنگ اسرائیل و حماس از دست خارج بشه و نیروهای نیابتی که حوثی‌ها هم نیروی نیابتی جمهوری اسلامی هستن بیش از پیش وارد تخاصم بشن، کوشش داره میکنه که یک مقداری از در تعامل در بیاد، ولی متاسفانه این داره به نیروهای نیابتی مثل حوثی‌ها نشان میده که میتونن عملکرد خصمانه خودشون رو به مراحل بالاتر ببرن. این از یک طرفه. از طرف دیگر هم حوثی‌ها میخوان که خودشون رو در مقابله با عربستان و کشورهای متحد عربستان که از دولت یمن حمایت میکنن بیشتر نشان بدن و نشان بدن که هنوز اون علاقمندی به جنگ با اونها رو از دست ندادن. پس میبینیم که در سرجم و در جمع‌بندی اگر بخوایم نگاه بکنیم، جمهوری اسلامی داره در حقیقت از آب گل‌آلود ماهی میگیره، به نیروهای نیابتی خودش که حوثی‌ها باشن اجازه میده که در دریای سرخ این گونه رفتار بکنن و نیروهای نیابتی خودش حزب الله رو هم از شمال اسرائیل داره بیشتر تحریک میکنه. ولی این تنگه باب المندب در جنوب دریای سرخ نقطه بسیار کلیدی و مهمی است. تمام کشتی‌هایی که میخوان به دریای مدیترانه برن از طریق دریای سرخ بعد از اونجا عبور بکنن و برعکس همونطور وقتی که میخوان به سمت آسیا بیان. چقدر فکر میکنید که این میتونه تأثیرات بسیار فراگیرتر از اون چیزی که الان دیدیم رو به همراه داشته باشه، نه فقط از نقطه نظر نظامی، حتی از نقطه نظر تجاری؟ بسیار بسیار میتونه تبعات خطرناکی داشته باشه. شما به درستی اشاره میفرمایید تنگه باب المندب 29 کیلومتر ارزش و در آن واحد یک دونه کشتی میتونه بره، یک دونه میتونه بیاد، بیشتر از اون نیست. پس یعنی چی؟ یعنی بسیار حائز اهمیت هست. بین 10 تا 15% گاز و انرژی مورد نیاز اروپا رو هم از همین مسیر عبور میکنه. پس اونها خودشون هم میدونن که اینجا منطقه بسیار استراتژیکی هست برای دنیا و میدونن که اگر اینجا رو بیان مورد تعرض قرار بدن میتونن ازش استفاده بهینه در نرم کردن رفتار کشورهای غربی داشته باشن. اما اگر کشورهای غربی از روش سرسختانه تری با اینها مقابله بکنن، مثل دفعه قبل که اینها تعرضاتی داشتن، ایالات متحده چندین موشک تاماهاک به اینها اصابت کرد، حساب کار دستشون اومد. ولی در حال حاضر متاسفانه دولت امریکا فکر میکنه که از راه تعامل اگر بره جلو مسئله رو بهتر میتونه حل بکنه، ولی بنده اونگونه نمیبینم و فکر میکنم که هر چقدر که مقابل این نیروهای نیابتی و به خصوص جمهوری اسلامی سرسختانه تر بایستن، جمهوری اسلامی زودتر عقب نشینی میکنه. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. تقاضا. کمیته مالی مجلس نمایندگان جلسه‌ای با شرکت مقامات ارشد دولت بایدن در مورد حمایت از تروریسم و چرخش مالی جمهوری اسلامی در دنیا برگزار کرده. این جلسه که چرخش مالی پاسخگو کردن دولت بایدن در مورد حمایت جمهوری اسلامی از تروریسم نام داره، با حضور معاون ضد تروریسم خزانه‌داری و همینطور نماینده ویژه موقت وزارت خارجه در امور ایران برگزار شد. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست تا در این باره بیشتر به ما بگه.
آرش. جلسه ای بود که اولا زمانش یکی دو دفعه تغییر پیدا کرد. در آخر سال هستیم، یادمون هست مدت هاست جمهوری خواهان دولت بایدن رو تحت فشار میذارن در مورد حداقل اون دو موردی که ما شنیده بودیم. پولهای جمهوری اسلامی از یک کشور به کشور دیگه منتقل میشه، از کره جنوبی به قطر 6 میلیارد دلار، از عراق به عمان بعضیا میگوین 10 میلیارد دلار، بعضیا میگوین 11 میلیارد دلار. در این جلسه سوالاتی که پرسیده شد، تا اینجا ما شنیده بودیم که پولهایی که از سوی عراق اومده است جابجا شده است رفته است به عمان، ولی اینجا در این جلسه مشخص شد که بعضی از بانک‌های ایتالیایی و فرانسوی هم این پولها بهشون منتقل شده است. طبق اون چیزی که نمایندگان کنگره می‌پرسیدند از معاونت ضد تروریسم و وزارت خزانه‌داری و همچنین از آقای ادم پیلی نماینده موقت و ویژه وزارت خارجه در امور ایران، در چند مورد این نمایندگان دولت بایدن پاسخ به سوالات نمایندگان رو گذاشتن موکول کردن به جلسه غیر علنی. مثلا اینکه آیا تا حالا مشکلی وجود داشته است در موردی که بدونن اون پولهایی که جمهوری اسلامی میخواد حساب به حساب بکنه به کجا میرود. حاضر نشدن جواب بدن، نگفتن بله، نگفتن خیر. بخش دیگری که ما اطلاع نداشتیم در مورد اون پولهایی از عراق اومده است به عمان این است که دولت بایدن در مورد اینکه این پولها کجا استفاده بشود پشت سر هم میگوید که این پولها برای مصارف بشردوستانه است، قرار است برای مصارفی که به درد مردم ایران میخورد استفاده بشود. نمایندگان جمهوری خواه از آقای ادم پیلی پرسیدن شما چجوری میخواین احراز کنی که این پولهایی که شما میگی حتی برای موارد بشردوستانه است رو جمهوری اسلامی خرج حزب الله و حماس نمیکنه، مثلا گندم نمیخره بده به اونا، از کجا میدونی میاد گیر مردم ایران میاد؟ و آقای ادم پیلی هیچ پاسخی نداشت. ایشون فقط هی تکرار یک سری صحبت‌هایی رو کرد که قبلا هم وزارت خارجه گفته است که ما یک شرایطی داریم احراز میکنیم با جمهوری اسلامی، بهشون مشخص کردیم قرار نیست 1 سنت از این پول به حساب اونها بره و خلاصه به نوعی از زیر جواب‌ها در رفتن. نکته سومی هم که در این جلسه من حداقل خبر نداشتم این است که پول‌هایی که در عراق بوده است، اول ما شنیده بودیم به دینار عراق بوده در این بانک‌های عراقی، امروز مشخص شده است که به یورو بوده است و به پول یورو هم اومده است به بانک‌هایی در عمان و ایتالیا و فرانسه. و اون چیزی که معاونت ضد تروریسم وزارت خارجه گفت این است که جمهوری اسلامی خواسته است که این پول‌ها به یورو بماند و اونها هم به خاطری که در واقع این توافق با جمهوری اسلامی انجام شده است از بانک‌های عراقی نخواستن که اونو به دینار تبدیل کنه یا دینار عراقی رو بخواد جابجا کنند. با این حال به نظر میاد جواب‌های کاملی نگرفتن نمایندگان کنگره از این دو نماینده دولت بایدن. سوال‌ها ادامه داشت، دعواها بین نمایندگان دموکرات و جمهوری‌خواه زیاد بود. نمایندگان دموکرات از این جلسه استفاده کردن راجع به غزه سوال بکنن و اینکه چگونه دولت بایدن به غزه کمک می‌کند، در صورتی که این جلسه اصلا مال ایران بود و قرار بود این دو مسئله عراق، پول‌هایی که در عراق هست و پول‌هایی که در عراق بود و به عمان رفت و اونهایی که در کره جنوبی بود و به قطر رفت رو مشخص کنن. اطلاعات زیادی هم از این توش در اومد ولی کامل نیست. من فکر می‌کنم احتمالاً کمیته مالی یک جلسه دیگر رو در این باره برگزار کند تا اطلاعات بیشتری رو بخواهد بگیرم. آرش در کنگره هستینم ازت بپرسم، میدونم که فردا جمهوری خواهان دارن طرح تحقیق در مورد استیضاح جو بایدن رو به رأی میذارن. کمی پیشتر پسر آقای بایدن، هانتر بایدن، هم همونجا روبروی کنگره اومد صحبت کرد. جزئیات بیشتر رو بگو، چه اتفاقی داره میفته اونجا؟ قرار بوده پنجشنبه این رأیگیری برگزار شود ولی الان در صحن علنی مجلس بحث در مورد شروع شده است. حالا اینکه یا امروز بتونن بحث رو به پایان برسونن چون زمان محدود است تا ساعت 4 امروز به وقت محلی، الان ساعت 3 به وقت 3 بعد از ظهر به وقت محلی است. اگه تا 4:30 5 به وقت محلی هم بتونن بحث رو در مورد این طرح تفحص در مورد خانواده بایدن که جمهوری خواهان میگویند شاید به استیضاح رئیس جمهوری آمریکا هم منجر نشود، اما به خاطر اینکه همونجور که تو گفتی حالا خانواده بایدن به خصوص پسر آقای جو بایدن هانتر حاضر نشده است بیاد کمیته‌های مختلف و توضیح بده. امروز هم اومد در یک اقدام که خیلی ها به دهنکجی به کنگره تعبیر کردند، ایشون قرار بود بیاد در یک کمیته در مجلس نمایندگان شهادت بدهد. اومد در بخش سنا یک کنفرانس مطبوعاتی
برگزار کرد. دلیلش چی بود؟ در بخش سنا کنفرانس مطبوعاتی برگزار کرد. پلیس کپیتال در بخش مجلس نمایندگان نمیتونه وارد بخش سنا بشود. اگر ایشون پاشو میذاشت تو بخش منطقه مجلس نمایندگان، پلیس کپیتال میتونه ایشون رو دستگیر کنه. اومد بخش سنا گفت حاضر نیست بیاد توی جلسه پشت درهای بسته صحبت کنه، در یک جلسه عمومی شرکت خواهد کرد و همین باعث شد که اتفاقا جمهوری خواهان جری‌تر بشون. آیا این حرکت هانتر بایدن باعث خواهد شد که این کمیته‌ای که الان داره در موردش تحقیق میکنه رأی هم داده است، بتونه این رأی رو ببره صحنه علنی مجلس امروز یا فردا و تحقیقات رو کامل در مورد خانواده بایدن اجرا کنه؟ منتظر خواهیم ماند و خواهیم دید. ممنونم از آرش علی، خبرنگار ما در کنگره. همونطور که آرش هم اشاره کرد، جمهوریخوان مجلس طرح استیضاح رئیس جمهوری رو کلید زدن. جمهوریخواهان جو بایدن و خانواده‌اش رو متهم کردند در دورانی که او معاون باراک اوباما رئیس جمهوری سابق آمریکا بود، انگیزه‌های شخصیش رو در تصمیمات سیاسیش دخالت داده. این طرح در صورت تصویب به مجلس امکان تحقیق بیشتر در مورد استیضاح رئیس جمهوری آمریکا رو میده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو به ما پیوسته. یک، چقدر فکر میکنید که جمهوری خواهان موفق خواهند بود که این طرح رو به پیش ببرند؟ و دو، میدونم که این به معنی شروع استیضاح نیست، شروع روند اولیه برای درخواست استیضاح، ولی در همون مرحله به چه چیزهایی ممکنه دسترسی پیدا کنن؟ این درخواست رسمی شدن آغاز تحقیقات برای رسیدن به استیضاح یا اون کیفرخواست. میدونید در آمریکا موقعی که استیضاح میکنید در مجلس نمایندگان عملا کیفرخواسته، بعد که میره در مجلس سنا محاکمه برگزار میشه. همونطوری که در دوره آقای ترامپ دو بار ایشون ایمپیچ شد، استیضاح شد، ولی هر دو بار در مجلس سنا محاکمش به شکست خورد. یک بار چون 66 رأی میخواد، یک بار فکر کنم 47 رأی بیشتر نیاورد دفعه اول، دفعه دوم 57 رأی آورد. بسیار جمهوری‌خواه 7 نفرم رأی دادن، ولی باز به اون حد نصاب 60 یا 66 2/3 فکر کنم 66 نرسید، 2/3. بله، حالا به احتمال خیلی زیاد الان چون کنگره هم یعنی مجلس نمایندگان دست جمهوری‌خواه است و شما 218 رأی می‌خواید برای تصویب کردن هر چیزی در مجلس نمایندگان، این مجوز آغاز رسمی تحقیقات برای استیضاح به احتمال زیاد تصویب خواهد شد. آقای مکارتی که رئیس مجلس سابق بود، هم یکی به نعل می‌کوبید و یکی به میخ. از طرفی برای نگه داشتن اعضای تندرو حزب، جیم جوردن، نمیدونم مارجوری تیلور گرین، امثال هم، میگفت باشه من تحقیقات آغاز میکنم. از اون طرف برای اینکه بسیاری از جمهوری‌خواهانی که در مناطق غیر خیلی قرمز، بالاخره انتخابات داریم دوباره سال بعد، و بسیاری از جمهوری‌خواه نگران باختن صندلی‌هاشون در مجلس نمایندگان هستن و معمولاً هم جالبه همونطوری که بغیر از استیضاح ترامپ، استیضاح آقای کلینتون خیلی برای جمهوری‌خواه صدمه داشت، به خاطر اینکه سال 1998 به جای اینکه کلی صندلی ببرن صندلی هم باختن. همه چیز در زمان آقای ترامپ فرق می‌کرد. فقط زمان آقای ترامپ استیضاح مقداری به دموکرات‌ها هم کمک کرد. بگذاریم حالا از که اتفاقاً صندلی هم بردن و انتخابات میان دوره‌ای هم صندلی بردن که اومدن شروع کردن به استیضاح کردن. ولی منظورم این بود آقای مکارتی نمی‌خواست از طرفی بیاد به رأی بگذاره. میگفت من تحقیقات آغاز میکنم که اعضای تندرو دست راست رو نگه داره. از اون طرف برای اینکه فشار نیاد به نماینده‌های جمهوری‌خواه میانه رو، رأی رو علنی برگزار نمی‌کرد. رأی علنی ما خواهیم داشت. یه سوال حقوقی اینجا هست که بعد سوال، شما میدونید که اگر یک رئیس جمهور در هنگام خدمت به عنوان رئیس جمهور خلافی مرتکب بشه، شما نمیتونید دادگاهیش کنید، بعد ببرید چیکارش کنید، استیضاح بکنید، بعد ببریدش در سنا. ولی برای خلافی که قبل از ریاست جمهوری یا بعد از ریاست جمهوری انجام داده، آیا استیضاح راه درسته؟ الان اینا هیچ کدومشون نمیگن آقای بایدن الان در حین خدمت به عنوان رئیس جمهور کنونی کاری کرده. میگن موقعی که معاون رئیس جمهور بوده و در زمانی که بعد از 4 سال بعد 8 سال که معاون رئیس جمهور بوده و بعدم در 4 سالی که آقای ترامپ رئیس جمهور بوده، البته اینا هم درد اتهام، هنوز شواهد مدارکی نشون ندادن که بخواد خیلی قضیه رو چیز کنه، ولی در هر صورت یه سوال حقوقی بزرگه. معمولا این اتفاقاتی که قبل شما در مسند قدرت نیستین در محکمه باید انجام بشه، مثل که الان آقای ترامپ رو دارن دادگاهی میکنن. چرا؟ چون دیگر در مسند قدرت نیست. آمده آقای بایدن رو نمیتونن اگر هم دقیقاً سوال اینجاست، همچین چیزی نداشتیم دیگه. یه بیسا دیگه هم اتفاقاً این پرونده هم داره میره دیوان عالی، اگر قبول بکنن در مورد همین پرونده‌های آقای ترامپ اتفاقاً که اون موقع در 6 ژانویه آیا مسئولیت قضایی داره یا نه. تیم آقای ترامپ گفتن که یک خانم چاتکن، این از
این 92 فقره‌ای که علیه آقای ترامپ هست در چند دادگاه مختلف، من دارم دقیقاً سر دادگاه فدرال در واشنگتن دی سی صحبت می‌کنم. یعنی دادگاه مدنی دارد در نیویورک، دادگاه کیفری ایالتی دارد در جورجیا، دادگاه کیفری فدرال دارد در میامی فلوریدا و دادگاه کیفری دارد همینجا در پایتخت ایالات متحده در واشنگتن. کیفری چرا؟ چون میتونه براش زندان بره ترامپ. مدنی یعنی چی؟ یعنی جزای نقدی داره و اینها، مسئله کیفری نیست. حالا برگردیم سر سوال. در مورد این پرونده خانم چاتکین قاضی فدرال در واشنگتن دی سی گفته که نخیر، رؤسای جمهور فراقانونی نیستن، اگر کاری بکنن هنگام خدمت استیضاح میشن، بعد از خدمت موقعی دیگه در خدمت نیستن، اگر در زمان خدمت جرمی مرتکب شدن باید بیان محاکمه بشن. رفته الان مستقیما به دیوان عالی کشور. دادستان فدرال دیگه نرفته از حوزه قضایی، یعنی از دادگاه بدوی نرفته به حوزه تجدید نظر، مستقیم رفته به دادگاه عالی کشور، دیوان عالی کشور. این کارو میتونید بکنید. دیوان عالی کشور بعد بهتون اجازه رو بده. دیوان عالی کشور بسیار محافظه‌کار و از 9 تاشون 3 تاشون منسوب آقای ترامپ هستن، 3 تای دیگه هم منسوبین جمهوری خواهن. 5 تاشون حداقل باید قبول کنن اصلا تا بشنون. 4 نفر بله. از بهش میگن writ of certiorari CERT. این یا writ of certiorari، حالا اگه writ یعنی لایحه certiorari. هر کدوم از اون 9 قاضی دیوان عالی کشور مواظب یا مسئول یک حیطه جغرافی هستن. مثلا آقای عرض کنم مثلا خانم سوتومایور اگه اشتباه نکنم مثلا حوزه 9 قضایی دستشون میفته، طرف کالیفرنیا غرب. در اصل این از این در کنفرانسی که دارن قضات از این 4 نفر رأی دادن که این بیاد بالا. چیز جالبه، من امروز صبح اتفاقا یه مقاله دیدم از چند سال پیش از طرف آقای جاستس کوین کاونا که الان قاضی دیوان عالی کشوره و از منسوبین خود آقای ترامپ هم بود و یکی از جنجالی ترین انتصابات و تصویب در سنا رو داشت. این مقاله اتفاقا نوشته بود در مجله بهش میگن جورج تاون لا ریویو، مجله تخصصی و حقوق دانشگاه جورج تاون، که اتفاقا دقیقاً میشه رئیس جمهور رو باید و میشه بعد از اینکه از ریاست جمهوریش تموم شد باید بیارش دادگاه محاکمش کنه. یعنی اتفاقا پرونده ایالات متحده علیه نیکسون رو به عنوان مثال میارن. دقیقاً اون دیگه از اون واضح‌تر. چون آقای نیکسون ولی یه کاری که کرد این که استعفا داد. وزارت دادگستری اجازه داد که علیهش شکایت آورده بشه، ولی اصلا بعضی شکایت هم در کیفرخواست، من بگم شکایت مدنی کیفرخواست جزایی. الان خیلی فرق میکنه. کیفرخواست هم صادر شده ولی باز به استناد رأی قاضی که خودش منسوب آقای ترامپ، به احتمال زیاد محافظه‌کارترین هست ایشون و آقای آلیتو و آقای تاماس. بله، کلارنس تاماس. این 3 نفر اگر بر اساس این هم بخوایم بریم جلو، خب بله رئیس جمهور فراتر از قانون نیست، به احتمال زیاد به دادگاه بدوی برمیگرده. ماه مارس ما دادگاه کیفری آقای ترامپ رو در واشنگتن دی سی خواهیم داشت، به اضافه دادگاه‌های دیگه کیفری که داره که برای اونایی که دیرتر شروع میشن. ولی خیلی سریع عرض کنم وقتمون هم تموم شده. متاسفانه اونقدر جو سیاسیه که هم زمان آقای ترامپ که رئیس جمهور بود، هم زمان آقای بایدن، دارم من میگم سر قضیه استیضاح. اونایی که طرفدار طرفن ادله و شواهد مدارک طرف مقابل رو نمیبینن، همونطوری که خیلی از دموکرات‌ها زمان آقای ترامپ پاش کرده بودن توی کفش که خائن این خائنه. اون هم که الان هستن و میخوان آقای بایدن رو بزنن و طرفدار ترامپ هم به خصوص اونایی که فقط جمهوری خواه نیستن، تو این فرقه ماگا هستن، اونها هم متاسفانه به اینجا رسیم. در صورتی که به نظر من اگر شما برگردید به یک سیستم نصف نیمه سنتی آمریکایی، زمانی که آقای نیکسون بود، حتی زمانی که آقای کلینتون رئیس جمهور بود، اینقدر تفرقه شدید نمی بود. آیا اینها باعث صدمه زدن غیر قابل برگشت با آمریکاست؟ نه، همیشه آمریکا بالا پایینا رو داشته. من بارها مثال زدم، زمان فلان رئیس جمهور یکی با عصا یکی رو زد، زمان فلان رئیس جمهور با هم دوئل می‌کردن. نخیر، این همیشه این بالا پایینا بوده. ولی امروز به خصوص در زمان و عصر پخش و نشر صنعتی دروغ به توسط اخبار این رسانه‌های اجتماعی و غیر و ذالک، یه مقدار این قضیه به چشم بیشتر میاد. ولی باید ببینیم چه خواهد شد. میگم به احتمال خیلی زیاد این اجازه تحقیقات صادر خواهد شد. احتمال اینکه حتی رأی هم بیاره استیضاح بشه هست، هرچند که من کمتر می‌دونم، چون جمهوری خواه خیلی رأیشون کمتره در مجلس نمایندگان نسبت به دموکرات. دفعه پیش دموکرات 230 رأی داشتن، برای الان 218 تا دارن. مثلا بخوام 225 تا داشتن، 230 رأی آوردن برای استیضاح آقای ترامپ. ولی اینکه بخواد در نهایت آقای بایدن محکوم بشه غیر ممکنه. هم اکثریت دست دموکرات هستن که 66 رأی میخوان که غیر ممکنه داشته باشن جمهوری خواه. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، ممنونم.
اعزام کاروان‌های حج و عمره از ایران و عربستان سعودی بعد از 8 سال دوباره از سر گرفته میشه. بنا به گزارش رسانه‌های داخلی ایران، ثبت نام برای حج و عمره از چهارشنبه 22 آذر آغاز شده و گفته میشه نخستین گروه از حجاج اواخر آذر ماه به عربستان و سعودی اعزام میشن. جمهوری اسلامی ایران و عربستان سعودی روابط دیپلماتیکشون رو حدود 9 ماه پیش با وساطت چین از سر گرفتن. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی با ماست. آقای الفک، چقدر این نشان دهنده گرم شدن و عادی تر شدن روابط تهران و ریاض میتونه تلقی بشه؟ به اعتقاد من این اقدام یک اقدامی بود که میشه پیش بینیش کرد. حداقل در این زمینه‌ها باید همکاری میان دو کشور بر اساس توافق‌های اولیه‌ای که صورت گرفته به نتیجه میرسید. مسئله حج یک مسئله مهم هست از لحاظ مذهبی و در عین حال در رابطه با روابط تو کشور از حساسیت بسیار بالایی برخورداره. ما همطور که میدونیم پادشاهی سعودی مخالف سیاسی کردن حج هست. مسئله حج یکی از نقاط اختلاف میان دو کشور در بعد سیاسی کردن اون بوده. حالا شاید دو کشور توافق کردن که حداقل تجمع‌های سیاسی و یا شعارهای سیاسی داده نشه در حج، حداقل در حج عمره و حج تمتع به اعتقاد من یه تفاوت‌های وجود داره، چون در حج تمتع بیشتر زمینه دادن شعارهای سیاسی فراهم هست و در حج عمره کمتر. در هر صورت پادشاهی سعودی سعی میکنه گام‌هایی رو در این زمینه‌ها برداره. به همین دلیل سفیر سعودی در تهران 29 ماه گذشته اعلام کرد که این کشور با آغاز حج تمتع، حج عمره موافقت کرده. تاکنون در حدود 6 میلیون ایرانی ثبت نام کردن برای شرکت در حج عمره. فراموش نکنیم در این مدت از بسیار از کشورهای دیگه هم برای انجام مراسم حج و عمره به سعودی میان. در نتیجه باید زمینه‌های لوجستیکی برای پذیرفتن حجاج هم تهیه بشه و این خودش احتیاج به همکاری دو کشور داره. اما در زمینه‌های دیگر همکاری میان دو کشور احتیاج به گام‌های بسیار بسیار بیشتری داره. کارشناس امور خاورمیانه از دبی با ما. در پی حمله مرگبار به یک پاسگاه پلیس در منطقه دیر اسماعیل خان ایالت خیبر پختونخوا پاکستان، وزارت خارجه این کشور کاردار طالبان رو احضار کرد. این وزارتخونه میگه ضمن اعتراض شدید به کاردار طالبان از این گروه خواسته شده که علیه عاملان این حمله همه گروه‌های تروریستی و رهبران اونها در افغانستان اقدام کنند. پاکستان این گروه رو به تحریک طالبان پاکستان مرتبط میدونه. همکارم خادم کریمی اینجا در استودیو به ما پیوسته. در این 20 سال گذشته سقوط حکومت پیشین در افغانستان به قول طالبان همیشه رویای مقامات پاکستان و به خصوص ارتش این کشور بوده. بعد از 2 سال حالا به نظر میاد که این رابطه با گذشت هر روز رو به وخامته. همینطوره. پاکستان در 4 دهه گذشته همواره طرفدار بی‌ثباتی در افغانستان بوده و هر نوع شورش در افغانستان حمایت کرده. دور اول مجاهدین، دور اول طالبان و همینطور 20 سال گذشته که طالبان شوریدن علیه حکومت پیشین افغانستان و نیروهای بین‌المللی مستقر در افغانستان و سرانجام حکومت هم گرفتن. زمانی که طالبان روی کار آمد، عمران خان نخست وزیر پیشین پاکستان گفت مردم افغانستان زنجیری بردگی پاره کردن. به همین ترتیب تقریبا اکثر مقامات حکومتی و نظامی پاکستان از این اتفاق در افغانستان استقبال کردند. اما پس از آن که طالبان یک مقدار پا گرفت در افغانستان، آرام آرام اختلاف نظرها ظاهر شد و اختلافات در حدی گسترش پیدا کرد که در ماه‌های اخیر
مقامات پاکستانی اعلام کردند که میزان حملات تروریستی در پاکستان پس به قدرت رسیدن طالبان در افغانستان تا 100% افزایش پیدا کرده. حملات انتحاری 400% افزایش پیدا کرده و پناهگاه اینام در افغانستان هستند. در آخرین مورد نخست وزیر پاکستان گفت که زمانی مشکلات در منطقه و در افغانستان حل میشه که یک حکومت مشروع در افغانستان روی کار بیاید. به این مفهوم که زمانی که تازه طالبان قدرت گرفتن، پاکستانی ها ادعا میکردن که یک حکومتی برخواسته از دل مردم، از دل جامعه افغانستان است و به این دلیل مشروعیت داره. اما در آخرین دیدگاه هایشان حتی مشروعیت حکومت طالبان زیر سوال بردن. خیلی کوتاه در یک دقیقه اگر بگی چقدر این ادعای پاکستانی ها که مقامات طالبان پاکستانی حتی رهبرانشون در داخل افغانستان پناه دارن صحت و سقمشو میشه تایید کرد؟ تنها مسئله تحریک طالبان پاکستان نیست. افغانستان تبدیل شده به پناهگاه نیروهای جهادگرا از سراسر خاورمیانه و جهان اسلام. مثلا اویغورها، جنبش اسلامی ازبکستان، افراطگرایان تاجیکستان و همینطور کسایی که گروهایی که معتقد به جهاد هستند و از بین افغانستان و پاکستان در رفت آمد هستند. یک نکته کوتاه بگویم، در امروز و دیروز برخی از جنگجویان طالبان در توییتر ویدیوی یک فرد را منتشر کردند که از موسی قلعه هلمند عضو طالبان و گفته میشه که یکی از 6 مهاجمی که در این حمله دست داشته به نام سعید شاکر. خادم کریمی همکارم اینجا در استودیو، ممنونم از تو و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از همینجا در واشنگتن دی سی به پایان میبریم.